سلام و صد سلام عزیزای دل. امیدوار هستم که جور و صحتمند و سر حال باشین. در این ویدیو قرار است براتون آموزش ساختن قایق کنترولی را یاد بدم. حتما تا آخر ویدیو را همراه ما باشین. اگر از ویدیو خوشتان آمد ویدیو را حتما لایک کنین. در بخش کامنت هم نظرات، پیشنهاد، انتقادتون همراه ما شریک بسازین. اگر شما از این طور ویدیوهای خلاقانه آموزشی لذت میبرین حتما چنل را سابسکرایب کنین تا اولین نفر شما باشین ویدیوهای ما رو میبینین. بریم سمت ویدیو.